مرکز کنترل بیماری دولت آمریکا تحقیقی در مورد ریسک انتقال ویروس کرونا در شرایط مختلف انجام داده. برای آلوده شدن هر کسی به یک عفونت خاص، تعداد خاصی از اون عفونت لازمه که در مطالعات تحقیقاتی مرکز دانشگاهی در مورد هر عفونت جداگانه تحقیق میکنن و هر عفونتی عدد خاصی داره. این عدد خودش معیاری هست برای نشون دادن بیماریزایی و خطر اون عفونت. مثلا اگه برای آلوده شدن فردی از یه ویروس 20 تا لازم باشه نسبت به یه ویروس دیگه‌ای که 1000 تا لازمه، مشخصه که ویروس اول خیلی خطرناکتر هست. برای ویروس کرونا اینطور مشخص کردن که حداقل 1000 تا ویروس لازمه وارد ریه‌های فرد بشه تا بتونه اون فرد رو آلوده کنه. این اعداد به چه دردی میخوره؟ از این اعداد برای مقایسه ریسک سرایت اون عفونت در شرایط مختلف استفاده میکنن. مثلا با عطسه کردن چه تعداد ویروس لازمه، با صحبت کردن چه تعداد. درباره تک تک شرایط صحبت میکنیم و در آخر خودتون میتونید قضاوت کنید که ریسک انتقال در شرایط مختلف چقدر هست و ریسک انتقال ویروس از طریق سطوح چقدره. فرض کنید توی مترو هستین، مترو هم شلوغه و شما کنار یک شخصی وایستادین. حرف هم با هم نمیزنین ولی در فاصله کمی ازش وایستادین. در این شرایط شما ناچارن در معرض تنفس اون فرد هستین. تو این شرایط در هر دقیقه 20 ذره ویروسی وارد ریه های شما میشه. حالا اگه همون فرد با شما صحبت کنه در هر دقیقه 200 ذره ویروسی وارد بدن شما میشه، یعنی 10 برابر. حالا اگه اون شخص سرفه کنه با سرفه 200 میلیون ذره ویروسی به طرف شما پرتاب میشه. اگه عطسه کنه باز هم 200 میلیون ذره ویروسی به طرف شما پرتاب میشه. حالا اگه فرد آلوده‌ای در فضای بسته‌ای باشه و به کرات سرفه و عطسه کنه و با هر عطسه و سرفه 200 میلیون ذره ویروسی وارد این فضای بسته کنه، فکر میکنه اصلا میشه کسی کرونا نگیره؟ میزان احتمال آلودگی قطعی به مدت زمان قرار گرفتن در معرض ویروس و تعداد ذرات ویروسی بستگی داره و اون هم از راه تنفس. یعنی برای آلوده شدن افراد لازمه که تعداد بسیار زیاد ویروس از طریق مجاری تنفسی وارد ریه ها بشه. قرار گرفتن در مجاورت کسی با رعایت فاصله 180 سانتی متر بالا اگه زیر 45 دقیقه طول بکشه احتمال خطر سرایت کم هست. یعنی در شرایطی که فقط داره نفس میکشه، صحبت نمیکنه و عطسه و سرفه‌ای هم نداره. در صحبت کردن روبروی دو نفری که ماسک زدن و در مکان بسته و محصوری هم هستن، در صورت محدود کردن زمان گفتگو به کمتر از 4 دقیقه ریسک انتقال کمه. حتی با ماسک هم در مکان محصور و بدون تهویه مناسب بیش از 4 دقیقه صحبت کردن احتمال سرایت وجود داره. اگه شخصی که در حال پیاده روی، دویدن یا دوچرخه سواری و ورزش هست از کنار شما عبور کنه، احتمال سرایت کم هست. نه اینکه شونه به شونه هم راه برن یا شونه به شونه هم ورزش کنند یا در یک خط دوچرخه سواری کنند که در این حالت احتمال سرایت بالا میره. در فضای با تهویه مطبوع با رعایت فاصله و در زمان محدود احتمال سرایت کم میشه. خرید مواد غذایی ریسک متوسطی داره و میتونیم با محدود کردن و کوتاه کردن زمان خرید و ماسک زدن ریسک انتقال رو از متوسط به کم تبدیل کنیم. فضاهای داخلی سربسته بسیار پرخطر هستند، به ویژه اگر در زمان طولانی و نامحدود افراد با هم در تماس باشه. حمام عمومی و رختکن‌های مشترک و محل استراحت مشترک ریسک بالایی دارند. رستوران‌ها در معرض خطر زیاد سرایت قرار دارند که می‌توان این میزان رو به میزان متوسط کاهش داد با نشستن در فضای باز یا رعایت فاصله و صحبت از راه دور. در محل کار و مدارس حتی با رعایت فاصله اجتماعی ریسک بسیار بالایی دارند چون زمان تماس طولانی و نامحدوده. مهمانی‌ها و عروسی‌ها بسیار پرخطر هستند. در تجمعات تجاری و یا در همایش‌ها ریسک بسیار بالایی وجود داره. استادیوم‌ها، کنسرت‌ها و سینماها ریسک بسیار بالایی دارند. احتمال انتقال کرونا در فعالیت در فضای باز بسیار کم. ریسک بالای انتقال کرونا در تجمع در فضاهای محصور و سربسته مانند دفاتر، اماکن مذهبی، سالن‌های سینما یا تئاترها وجود داره. ریسک انتقال بیماری از طریق حیوانات خانگی بسیار ناچیزه. تا به حال امکان انتقال از طریق پوست و موهای حیوانات خانگی اثبات نشده است. در مقاله‌ای که مرکز کنترل بیماری آمریکا در زمینه مقایسه ریسک‌های انتقال کرونا منتشر کرده، صراحتاً گفته شده ریسک انتقال ویروس کرونا از طریق سطوح بسیار کم است. اینکه شما سطحی رو لمس کنید که آلوده به ویروس باشه و بعداً به علت لمس ناخواسته دهان و بینی و چشم ویروس رو مثلا طریق چشم وارد ملتهمه کنید و بعد از اون طریق وارد خون بشه
و از طریق خون به ریه ها برسه؟ بله احتمالش هست، غیر ممکن و نامحتمل نیست، ولی قبول این سناریو برای اکثر کسانی که در زمینه بیماریزایی ویروس‌های تنفسی تحقیق میکنن روش مهمی نیست. نه که قبول نداشته باشن، ولی احتمال این راه ورود رو نسبت به روش‌های اصلی مثل عطسه و سرفه و بودن در اجتماعات خیلی خیلی کم میدونن. وقتی نظر دو تا اپیدمیولوژیست و بیماریشناس دو مرکز تحقیقاتی رو میخوندم، نظرشون این بود که برای احتمالش هست، مگر اینکه ظرف 1 تا 2 ساعت قبل شخص بیماری اون اطراف بوده، سرفه و عطسه کرده و صدها میلیون ویروس رو مثلا به طرف اون دگمه آسانسور پرتاب کرده. بله در این شرایط محتمل هست، ولی اینکه در طی یه روز مثلا 100 نفر دگمه آسانسور رو لمس کرده باشن، حتی اگر دستهای اونها هم آلوده به تعداد ویروس باشه، احتمال اینکه با لمس اون دکمه انگشت فردی آغشته به چند تا ویروس شده باشه و اون چند تا ویروس وارد مخاط بینی بشه و همون چند تا باعث کرونا گرفتن شخص شده باشه، تئوری ممکنه درست باشه، ولی برای کسانی که سالهاست دارن روی ویروس‌های تنفسی مطالعه میکنن چنین سناریویی غیر محتمل هست. مهمترین روش ورود ویروس به بدن ورود تعداد بسیار زیاد ویروس از طریق تنفس و در مدت زمان حداقل 45 دقیقه در معرض بودن هست. حالا نتیجه چند تحقیقی که تا به حال انجام شده چی بوده؟ یه مطالعه گفته ما متوجه شدیم ویروس تا 3 روز روی بعضی اجسام زنده مونده. یه مطالعه که چینی‌ها انجام دادن گفتن ما متوجه شدیم ویروس تا 2 روز روی دکمه آسانسور زنده مونده. مطالعه در آفریقای جنوبی انجام شده گفته ما متوجه شدیم ویروس میتونه از طریق وسایل پزشکی به افراد دیگه منتقل بشه. شکی نیست که ویروس میتونه روی بعضی اجسام زنده بمونه، اما این سناریوی ورود چند تا ویروس به بینی و دهان و چشم کجا و ورود 200 میلیون ذره ویروسی با هر عدسه فرد بیمار کجا؟ اونم در شرایطی که فضا بسته هست و اون شخص بیمار هم که در اون فضا هست به کرات داره سرفه و عطسه میکنه. به قول خودمون این کجا و اون کجا؟ منظورم اینه که حفظ فاصله اجتماعی و استفاده از ماسک و دوری از اجتماعات از همه چیز مهمتر هست و ممکنه تمرکز روی ضد عفونی کردن همه چیز خانه و محل کار نه تنها ممکنه مشکلات ایجاد کنه، بلکه باعث بشه به اندازه کافی روی اون عوامل مهم یعنی حفظ فاصله اجتماعی و استفاده از ماسک و دوری از اجتماعات تمرکز نکنیم. استفاده زیاد از اسپری تنفسی ممکنه باعث شروع یا تشدید بیماری‌های ریوی بشه. یه نمونهش تشدید بیماری‌های آسمی است که آمارش در جامعه هم کم نیست. ممکن استفاده از الکل و اسپری ضد عفونی مشکلات پوستی هم ایجاد بکنه. نتیجه‌ای که میخوام از این بحث بگیرم اینه که ریسک انتقال ویروس از طریق سطوح نه اینکه صفر باشه، ولی بسیار بسیار کمه و نباید زیاد روی این مسئله به اصطلاح مانور بدیم. ما باید حواسمون رو صرف مسائل خیلی خیلی اساسی تری بکنیم. همونطوری که گفتم از اجتماعات دوری کنیم، فاصله اجتماعی رعایت کنیم و ماسک بزنیم.